سلام بچه‌ها، خوش اومدید به یه ولاگ دیگه با من. امروز جمعه است و من میخوام به سوالات پرتکرار شما توی این ویدیو جواب بدم، خیلی کامل و جامع. با صبحونه خوردن شروع کردم چون که میخوام صبحونه مورد علاقه‌ام بهتون نشون بدم و چرا مزهش بهشتیه. بدون اون پروتئین برمی‌دارید، یه کوچولو پنیر خامه‌ای روش میزنید. چون که امروز جمعه است و یه وعده آزاد داریم، یه کوچولو به خودمون سخت نمیگیریم. بعدش تخم مرغ رو میچینیم رو پنیر خامه‌ای. خیلی ساده است ولی واقعا ترکیب مزه‌شو من خیلی دوست دارم. در آخرم شیره خرما رو میریزیم. قیافشو ببینید چقدر خوشگله. بچه‌ها مزهش بی‌نظیره، یعنی میتونم بگم قشنگ جمعتون رو میتونه حسابی خوشگل کنه این طعم. خب بچه‌ها، من سوالاتون رو اینجا نوشتم و اولین سوالی که میخوام شروع کنم همین که خودتو معرفی کن. میخوام اول با این شروع کنم. خب من آینازم، همه جا اسمم آینازه، تو شناسنامه اینور اونور، و اینکه متولد 79 هم فروردین. کلا بخوام مثلا توضیح بدم زندگی شخصیمو، میخوام از اونجایی که وارد رشته تربیت بدنی شدم توضیح بدم، یعنی از دبیرستان. به خاطر اینکه از اونجا تقریبا به نظرم زندگیم خیلی باحال شد، یا مثلا جهت پیدا کرد، معنادار شد، نمیدونم چی بزنم اسمشو، ولی از اونجا از تربیت بدنی به بعدش رو خیلی دوست دارم. حالا با چند یادگاری میخوام شروع کنم حرفمو. این کتاب تغذیه دبیرستانمه. بچه‌ها من واقعا این کتابا رو میجویدم و نه به اجبار، از روی علاقه، و درسم خیلی خوب شده بود از وقتی که رفتم تربیت بدنی. کنکورم که مثلا رتبم خیلی خوب شد، اینا رو یادم برای کنکور میخونیم. رتبم 82 شد، دولتی تهران رو بردم و دوباره کنکور دیگه دادیم برای لیسانس، اونم تهران رو بردم. یعنی مدرسه تربیت بدنی من کمیل بودم. بهترین تصمیم زندگی بود، به خاطر اینکه نمیدونید اونجا چقدر به ورزش اهمیت میدادم. احساس میکردم که وارد یه جایی شدم که همه اون چیزی که من جدی میگیرم و دوست دارم دارن جدی میگیرم و بهش اهمیت میدن. این خیلی مهمه به نظرم. مثلا این بچه‌ها، من کلی یادگاری دارم. تازه این یه قطعه خیلی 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 کوچیکی از یادگاری دارم. من سیبیلای تیراندازیمو نگه داشتم، همه رو روش مثلا زده 95 12 16 مال سال 95 و من تیراندازی تا حالا کار نکردم. وقتی که این درس رو با هم کار کردم، من فهمیدم که چقدر توی تیراندازی خوبم، و یعنی خوب، خیلی خوبه، که حتی کارورزی من گفتم بیا تیراندازی، ولی خب من زیاد علاقه نداشتم به تیراندازی. تپانچه داشتیم، از این تفنگای بادی داشتیم، اسمشون رو زیاد راستش بخواد یادم نیست. مثلا این سیبیلمو ببینید، این چقدر خفنه، همه رو تو مشکی زدم. ببینم این چیه. بچه‌ها این پرونده‌مه، یعنی نگاه می‌کنی توش فقط تعهد انضباطیه. این تعهدی که مامانم داده، این تعهدی که بابام داده، خودم تعهد دادم. شت ای بچه‌ها، این میتونم بگم بدترین عکسم مال دوره راهنمایی، اول راهنمایی. یعنی صورتم پر از ورم و پفه، اصلا نمیدونم چرا. دوران دانشگاهم هیچ چیزی ندارم. دانشگاه شریعتی درس خوندم، 2 سال کاردانی، اونجا هم خیلی خوش گذشت. 2 سالم لیسانس هم کارشناسی، رتبم شد فکر کنم 31 یا 32، که رشته تخصصی من هندبال و شنا انتخاب کردم. بچه‌ها شنا هم جزو اون ورزشایی بود که من نمیدونستم چقدر توش استعداد دارم. وقتی که انجامش دادم، حتی اولش هم خیلی بد بودم توش، بعد فهمیدم که چقدر به این رشته علاقه دارم و چقدر استعداد دارم توش. اینو بهتون بگم راستی، این وسطا که من آخرای کنکور مدرسه‌ام بود و کنکور می‌خواستم بدم، تا اوایل 2 سال اول دانشگاهم وارد رشته شدم به اسم راگبی. این رشته راگبی خیلی رشته خفن و پرهیجانی بود، اما من برای این رشته واقعا نبودم. اردوی تیم ملی هم رفتم، ولی از اونجایی که من برای این رشته ساخته نشده بودم انتخاب نشدم. خب بچه‌ها بریم سراغ بقیه سوالات. معرفی خودم که خلاصه بگم، مدرسه تربیت بدنی، دانشگاه تربیت بدنی، 2 تا کنکور ارشد که اولیش رفته بودم با سوال آشنا شدم، دومیشو خیلی خونده بودم اما قبولی نشدم.
اون لحظه خیلی ناراحت شدم، واقعا مثل شکست بود برای من، ولی الان فهمیدم که واقعا مثل هم بود که قبول نشدم. تجربه کاری هم که توی حرکات اصلاحی، مطب فیزیوتراپی، تو این دوتا توی جفتشون خیلی دید خوبی به من داد. اون حرکات اصلاحیه که با بچه‌ها کار می‌کردیم باعث شد که من یه دید دیگه نسبت به بدن پیدا کنم و اینجوری بشم که ناهنجاری‌ها رو ببینم. کلینیک فیزیوتراپی هم باعث شد که من خیلی با آسیبا آشنا بشم و بفهمم که بدن چقدر زود آسیب می‌بینه. ترکیب این تجربیاتی که توی مطب فیزیوتراپی داشتم و اون کلینیک حرکات اصلاحی دست به دست هم داد. الان دارم برای شاگردان برنامه می‌نویسم. موقع برنامه نوشتن علاوه بر تناسب اندام به بدنشون نگاه میکنم، ناهنجاریاشون رو متوجه میشم. اگر تمرینات اصلاحی باشه حتما بهشون میگم. حالا سوال بعدی، بهترین مکمل برای افزایش وزن و حجم. بهترین مکمل که من کلا مکملای ورزشی رو پیشنهاد میدم دیگه. بهترین مکمل ورزشی برای افزایش وزن و حجم مکمل مس یا گینره. درصد کربوهیدرات بالایی داره، یه مقدار پروتئین داره. پروتئین مس یه کوچولو بیشتر از گینره و اینکه کسایی که میخوان افزایش وزن و حجم داشته باشن بدنشون خب به کربوهیدرات خوبی نیاز داره، بیشتری نیاز داره. بر همین مکمل خیلی میتونه کمکشون کنه و خوبیش اینه که از همون اول شروع باشگاه به نظر من میتونن ازش استفاده کنن، چه حالا پیشرفته باشن چه مبتدی باشن. مکمل بعدی که بخوام بهتون معرفی کنم برای افزایش وزن و حجم کراتینه. کراتین هم خیلی خوب کمک میکنه توی افزایش وزن و حجم، اما جزو اون دسته از مکملاست که به نظر من باید حتما سابقه تمرین داشته باشه. یعنی نمیشه همون اول که استارت زدی ماه اول کراتینم بخوری. حالا ترکیب این دوتا، کراتین و مس یا گینر، مثلا خیلی چیز خفنی میشه. حالا بریم سراغ سوال بعدی. چند وقت طول میکشه تا نتیجه بگیرم؟ بچه‌ها نتیجه گرفتن به خیلی چیزا بستگی داره. به اینکه تو چقدر رژیمتو خوب رعایت کنی، چقدر منظم تمرین کنی، چقدر استراحت کافی داشته باشی، به بدنت، به خیلی چیزا. خب اما من میتونم این اطمینان رو بهت بدم اگر منظم تمرین کنی، رژیم داشته باشی و این برنامه‌ای که داری اصولی باشه، بعد از 6 ماه یه تغییر چشمگیری خواهی داشت که این تغییره حتی میتونه تو رو به اون اندام ایدئالی که تو ذهنت بود خیلی نزدیک کنه یا حتی برسی بهش بعد از 6 ماه. حالا وقتی که به نتیجه دلخواهت میرسی باید ادامهش بدی. یعنی اینجوریه که بگی من 6 ماه ورزش کردم به اندام دلخواهم رسیدم، خب دیگه تموم شد کار من. نه، تو برای نگه داشتن اون اندامی که واسش زحمت کشیدی باید همچنان توی این روتین بمونی و جزئی از لایف استایلت بشه. یه چیز دیگه که می‌خواستم بهتون بگم بچه‌ها، شما اگر یه رژیم و ورزش اصولی داشته باشید، از همون ماه اول باید تغییرات کوچولو کوچولو رو حس کنید که بعد از مثلا 6 ماه، 1 سال یه تغییر خیلی چشمگیری میشه. خب بریم سراغ سوال بعدی. بدون مکمل ورزشی هم میشه نتیجه گرفت؟ خب بچه‌ها، چیزی که هست من بهتون بگم، نبودن مکمل ورزشی توی برنامه‌تون باعث نمیشه که شما نتیجه نگیرید. خب اما وجودشون باعث میشه که شما سریعتر به هدفتون برسید. کمک میکنی به خودت در واقع. مثلا رژیم باشه، ورزش باشه، تداوم باشه، تو 100% به نتیجه میرسی. شاید یه کوچولو آهسته تر اما میرسی. ولی اگر مکمل باشه، رژیم نباشه بچه‌ها، یعنی میتونم بگم انگار که هیچی. اصلا هیچی. خیلی بده این کار، خیلی بده و اولویت همیشه اول با رژیمه. اگر رژیمتو 100% اوکی کردی و تونستی رعایتش کنی، اون موقع میای مکمل رو اضافه میکنی که این دوتا کنار هم با ورزش نتیجه خیلی خوبی میده. پس مکمل‌ها ضرورتی ندارن اما وجودشون باعث میشه که شما زودتر به نتیجه برسید. این از این چند تا سوال خیلی پرتکرار بود. خیلی دوست دارم اینکه اطلاعاتمو با شما به اشتراک بذارم، چیزای خوبی که میدونم، و وقتی که شما نتیجه میگیرید واقعا من انگار که روحم خوشحال میشه. بالاخره هر کس برای یه کاری تو این دنیا اومده دیگه. من احساس میکنم که خب بالاخره منم تونستم کمک کنم، تونستم خیلی خوشحال کننده است این اتفاقی که شما نتیجه میگیرید.